امروز یک مسلمان برای ما SMS روی کرده است در روز جمعه. من گمان کردم که کدام برادر مسلمان ما را با روز شریف جمعه تبریک میکنه. نوشته است که السلام علیکم عبدالرحیم، بر تو و بر اولاد تورجان زاده لعنت خدا بود. ببینه برای چی؟ برای عقیده اتون که عقیده شما عقیده ماتوریدی است. هرچند میگم که همین بدگهرا را سخنای قبیح نگم، اما ببینه چی کار میکنند. این همون کژدمای زیر بوریا هستند، هر لحظه را استفاده برده و نش میزنند. این جوان مرد نیست که غیرت نداره، مردی نداره که مثلا روبرو بیاید روبرو گپ زنه. بعد تلفنش کشت است بدبخت. هر قدر که تلفنش کردم در حالت غضب نبرداشت. ببینه در روز جمعه این به سعادت احمق عقل فراست نداره. این نمیفهمه، این نمیدونه که ماتوریدی کی است. من به این به سعادت مراجعت میکنم، گمان میکنم که در این مسجد ما نماز میخونه که ای به شرف همه شیخا تجمع که تو ملعون تو چی؟ تو یا روبه هیلنگی همون شیخات همه را جمع کنو، کتاب توحید ماتوریدی را در پیشمون که چند صحیفه هم را میفهمن. اگه هم شیخای احمق تو در پیش ماتوریدی عاجز هستن، سخن ماتوریدی را نمیفهمن. شما را صدقه ماتوریدی کنه احمقا، شما را صدقه آدمگری کنه، پروردگار زبان تخش کنه. تو ملعونه که نه عقل نه فراست، نه خب به بنده های خدا به مسلمان ها در روز جمعه لعنت فرستی. در روز جمعه انشاءالله فردا روز قیامت من دامن این ابله نه، این کودک های این احمق های دامن همون شیخ های احمق هشه که این را هم خیلی وسوسه میکنن، زامبیش کردیم به عقلش کردیم، دامن همون را میگیرم در پیش خدا. چی گفته است؟ از بالای منبر شعر نخوان. آقای عقل فراست داشته باشه که من قطعی ابله گپ زنم. ای موشک ابله پیش شیخات که رفتی به همون شیخات برسان که داملا عبدالرحیم از بالای منبر حدیثای پیغمبر را دلیل آورد. آقای من نمیدونم این خونه سختاره چه خیلی من خورد میکرده باشن، همین خیلی زام بیشو میکنن که این احمقا دیگه نه آیت هم میفهمن نه حدیث هم میفهمن. به همون شیخای به شرفت برسان. حدیث متفق علیه است، بخاری و مسلم روایت کردیان از حضرت ابو هریره که حسان ابن ثابت شاعر پیغمبر صلی الله علیه و سلم در مسجد نبوی شعر میگفت. حضرت عمر از پیشش گذشت، پسان داشت. حسان ابن ثابت با عمر رضی الله عنه مراجعت کرد، گفت کنت انشده و فیه من کان خیر منکم. من در این مسجد شعر میگفتم در زمانی که شخصی از شما بزرگتر در اینجا بود، پیغمبر خدا در اینجا بود، پیغمبر مرا معنی نمیکرد. بعد به حضرت ابو هریره مراجعت کرد، گفت انشدک الله اما سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول عجیب عنی یا حسان اللهم ایده بروح القدس. گفت تو را به خدا سوگند ای ابو هریره، تو از پیغمبر نشنیدی که پیغمبر به من مراجعت کرد در داخل مسجد، گفت ای حسان از جانب من جوابی مشرکا را بده. مشرکا هم طعنه و ملامت میکردن پیغمبر و دعا کرد در حق من که پروردگارا حسان را توسط روح القدس توسط جبرئیل امین علیه السلام کمک کن، به حسان الهام بفرست تا اینکه جواب مشرکا را بده به طریق لازمه. منبر میگوی در جامع السنن امام ترمذی از مادر ما بی بی عایشه روایت شده است که میگه کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یزع لحسان منبرا فی المسجد. پیغمبر برای حسان ابن ثابت در مسجد نبوی منبر میگذاشت و حسان بالای منبر میبرآورد و همچنانه که
خطبه خونده می شود، حسن راست ایستاده شعر میخوند در وصف پیغمبر و در وصف اسلام. آخه شما موشکا چی را دیده؟ از شعر مولوی تلخت و میکفه؟ زیرا مولوی شما را موشک گفت است؟ زیرا شما مولوی شما را همون دیوهای شیطان فتنه‌گر گفت است؟ آخه شما همی هسته از خود خفه شوه. من حیرانم به این بی‌سعادت ها چی بگم. در سنن امام نسائی و در سنن امام ابو داود به اسناد حسن صحیح روایت شده است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم در هنگام عمره قضا در گرد خانه خدا، این مسجد نبوی بود، اگه من برای شما مثال مسجد حرم هم میارم، وقتی که طواف میکرد به یک روایت عبدالله ابن ابی رواحه و به روایت دیگر کعب ابن مالک که هر دو صحابه های پیغمبر هستند، پیش پیش پیغمبر قدم میزدند، پیش پیش قدم میزد و شعر میخوند: خلو بنی الکفار عن سبیلی، خلو بنی الکفار عن سبیلی، اليوم نضربكم على تنزیلی، ضربا یزیل الهام عن مقیلی و یذهل الخلیل عن خلیلی. میگفت ای کافر بچه ها، سری راه پیغمبره که شعر خدا از خالی کنه که امروز با تنزیل با قرآنی که بر محمد نازل شده است چنان ضربه مرگاوری بر شما میزنیم که کاسخانه سرتون از سرتون جدا میکنه و پدر از فرزندش جدا میکنه. حضرت عمر مراجعت کرد، گفت یا ابن رواحه بین یدی رسول الله صلی الله علیه و سلم و فی حرم الله تقول الشعر. ای پسری رواحه، گفت تو پیش پیش پیغمبر خدا در خانه خدا در حرم خدا شعر میگوی؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم به حضرت عمر مراجعت کرد، گفت خلی عنه. یا عمر گفت کردارش نشه، خلی عنه فلهو اسرع فیکم من نصح نبل. شعر ای و سخن ای ابیاتی که ای میگه برای مشرکا از تیر از پیکان دیده سوزانتر ای پیکان دیده زودتر اصابت میکنه، ای را جاناشو سوخته است. اگر تیر در بدن اصابت کنه، آخه سخن شعر ای مردک در جانشو اصابت میکنه. من راستی که به تاب شدن ای ابله ها را میفهمم، وقتی که شعر مولوی را میگوی آخه جانشو میاد درد میگیره. موشک که موشک میگه و میگه تو بشتر سرپنجه نرو، تلخشو نمیکفه، تلخشو میکفه. اما از خودتو گیله کنه ای بی سعادتو، مرد باشه، بیای مرحمت راهی ما کشاده است، من رنگ شما پنهان نمیشم، من رنگ شما تلفن من نمیکشم، نوجوان مردو غیرت داره، بیای من پاسخ سوال شما را بتم. اما باز تاکید میکنم که فردا روز قیامت از همون مردمی که این ابله همان قرد کردیان احمقش کردیان در پیش خدا حق طلب میکنم. انشاءالله دست در دامانشو میزنم، حق طلب میکنم. اگر نماز خونده باشن، روزه گرفته باشن، از این به سعادتو میزنم بگیرم انشاءالله. خوب وقتم تمام شده است. علی رغم سخنی هم یا ای حضرت مولوی نظم میگم، بگذار بسوزم بم برای بدبختا. حضرت مولوی میفرماید در مثنوی شریف، آن یکی از خشم مادر را بکشت، هم به زخمی خنجر و هم ضربی مشت. آن یکی گفتش که از بدگوهری یاد ناوردی تحقی مادری. یک شخص در حالت غضب میگه مادرش زد کشت، اول دو سه مشت در دهنش زد، بعد خنجر را گرفت در دیلش انداخت. یک شخص مشاهده میکردی حالا گفت ای بدگوهری احمق، تو لااقل همه حق مادریش یاد ناوردی که مادری تا هست. هین تو مادر را چرا کشتی بگو، او چی کرد آخر بگو ای زیشت خو. آخر مادری تو چی گناه داره که گفت کشتیش؟ گفت کار کرد کن آری وی است، کشتمش کین خاک ستاری وی است. گفت آن کس را بکش ای محتشم، گفت پس هر روز مردی را کشم.
این خون سوخته را گفت اگر نمیکشتمش خون خلق در زیمانو میافتید. همین مادر دایم تاکید میکرد که برای فلانی را بکش، برای فلانی را بکش. اوقی برای این بدبخت شده هر روز من یک مسلمان را بکشم، خونی بیگناه ها را در گردنم بگیرم، کشتم او را رستم از خونهای خلق، نای او برم به هست از نای خلق. این را کشتمش جانم خلاص شد، دیگر نه یک کس میکشم نه خون یک کس در زیمم میافته. بعد حضرت مولوی شرح میته این سخن و این سخن ها شرح دارن، از بس که این احمقا شرح توضیح نمیفهمن، گوساله هستن، از همین خاطر مولوی را مذمت میکنن و به قدر شعر نمیرسن. حضرت میگه نفس توستان مادری بدخاصیت که فنای اوست در هر ناحیت. همون مادری بدخاصیت این همین نفسی پلیدی تای، هم بکش او را که بحری آندنی، هر زمان قصدی عزیزه میکنی. همین شهرت طلبی و نفس تا بکش ای بدبخت، همین حسودی تا بکش که تو برای این حسودی تو قصدی عزیزای خدا را میکنی. خودت هیچ هنر نداری، به جامعه هیچ فایده نمیاری، اما دائم در زیان و ضرری بزرگاه هستی. از وی این دنیای خوش بر توست تنگ، از پی او با حق و با خلق جنگ. از روی همین حسد، از روی نفسی بدی دنیای خوش در نظر تو اینقدر تنگ ای، آرام نمی استی، همیشه در بین مسلمان ها فتنه می انگیزی، باعث ریختن خون مسلمان ها می شوی. تو حسودی که از فلان من کمترم، می فیضایت کمبینی در اخترم. تو حسد میبری که چرا آبروی من رنگ فلانی نیست، چرا در مجلس موعظه من اینقدر آدم جمع نمیشود. این حسد است. خود حسد نقصان و عیبی دیگر است، بلکه از جمله کمی ها کمتر است. این حسد از همه گناه ها با کمتر و پستر است. آن ابو جهل از محمد ننگ داشت، از حسد خود را به بالا می گماشت. بوالحکم نامش بود و بوجهل شد، ای بسا اهل از حسد نااهل شد. همین ابو جهل ملعونم به سبب حسد به پیغمبر صلی الله علیه و سلم، شخصی که یک زمان ابوالحکم بود، پدر حکما، هیچ قضیه قریش به مرافعه و به حکمی حل نمیشد، آهسته آهسته ابو جهل شد، پدر جهل شد. ببینه آن ابو جهل از محمد ننگ داشت، از حسد خود را به بالا میگماشت. بوالحکم نامش بود و بوجهل شد، ای بسا اهل از حسد نااهل شد. من ندیدم در جهان جستجو هیچ اهل